دوستان سلام. توی این ویدیو میخوام استراتژی مدل اریا کلیرنس رو بهتون آموزش بدم که یک استراتژی خشنکاری هستش، یا حالا به اصطلاح کلوفکاری یا خشنکاری، حالا اسمای مختلف داره. توی نرم افزار تحت عنوان استراتژی رافینگ میشناسن این مدل اریا کلیرنس رو. خشنکاری کلیتش به این شکل هستش که تماما بلوک خام ما رو میشناسه. هر جا که شما بلوک خام تعریف کردین برای قطعه توی نرم افزار، اون بلوک خام رو این استراتژی میشناسه و کامل ماشین کاری میکنه. پس هر جا که شما بلوک دارین ماشین کاری میشه و این استراتژی میشناسدش، برعکس استراتژی های فینیشینگ که فینیش هستن، اونها مدل رو میشناسن، کاری به بلوکتون به اون صورت ندارن و طبق مدل حرکت میکنن و مدل رو شناسایی میکنن. ولی استراتژی خشنکاری مثل مدل اریا بلوک خام رو میشناسه و هر جا که بلوک باشه حرکت میکنه و ماشین کاری میکنه. خب من برای استراتژی خشنکاری خب اول یه ورک پلن نیاز دارم. ورک پلن خب توضیحش رو توی ویدیوی اولم دادم. رفرنس ما هست، نقطه صفر ما هستش. یه ورک پلن میخوام بسازم. اول احتیاج به بلوک دارم، روی این گزینه میزنم بلوک، کلکیولیت رو میزنم، یه بلوک خام فیت خود قطعه برای من میسازه. بلوک هم که آماده شد، روی ورک پلن کلیک راست میکنم، این گزینه Create an Oriented Work Plan، بعد میام این گزینه Work Plan Position Using Block. روی این گزینه که بزنید، گوشه ها و وسط بلوکتون یه سری دایره های قرار میگیره. این دایره ها رو میتونید انتخاب بکنید برای ورک پلن. هر کدوم که انتخاب بکنید ورک پلنتون رو اونجا قرار میده. من اینجا میخوام بنظرم وسط ورک پلنم رو، این گوی وسط رو انتخاب میکنم. خب محور ایکسش به این سمت، وای به سمت جلو و زد هم به سمت بالا. خب محوراش درسته. ادیت ورک پلن رو حالا بعدا جدا بهتون توضیح میدم توی ویدیوی دیگه. این ورک پلنی که من ساختم حالا اکتیو نیستش، رنگی سفید داره، یعنی اکتیو نیستش. روش کلیک راست میکنم، اکتیویت رو میزنم، ورک پلن من فعال میشه. معمولا اینجور وقتا وقتی فعالش میکنید بلوکتون به هم میرسه، مجدد میتونید به بلوک رو بزنید، دوباره کلکولیت بکنید که فیت مدلتون در واقع بلوک خام بگیره و حساب کنید. خب این از ورک پلن ما. خود استراتژی رو از این قسمت میاریم. استراتژی ها اینجا هستن، تول پس استراتژی، قسمت 3D اریا کلیرنس، مدل اریا کلیرنس، استراتژی خشنکاری هست، انتخابش میکنم. خب من از بالا شروع میکنم، دونه دونه اونایی که باش کار داریم و مهم هستن رو بهتون توضیح میدم. اونایی که به اون صورت استفاده همون نمیشه رو فعلا فاکتور میگیرم که زیاد خسته کننده و طولانی نشه ویدیو. بعدا جدا این قسمت ها رو توضیح میدم خدمتتون. خب گزینه اول ورک پلن. من اینجا ورک پلن رو باید انتخاب بکنم. ورک پلن یک رو که ساخته بودم انداختم وسط قطعه، خودش اینجا هستش، انتخاب هست. اگرم نبود اینجا انتخابش میکنم، یک رو میزنم، ورک پلن یک رو. دقت داشته باشید ورک پلنتون توی این قطعه هر جا هستش، توی قطعتون هم که روی دستگاه بستین باید همونجا باشه. اینجا به طور مثال اگر ورک پلنتون رو انداختین وسط، توی قطعه هم پای دستگاه رفرنستون رو باید بندازین وسط. اینجا x وسطه، اونجا هم پای قطعه x باید وسط باشه. توی پاور میل وایتون وسط هست، توی دستگاه هم وای رو وسط میندازین. زدتون اگر این رو هستش، روی در واقع قطعه صفر هستش، توی پای دستگاه هم صفرتون رو میندازین دقیقا روی قطعه صفر زدتون رو. پس کاملا این رفرنس با رفرنس دستگاه باید سینک باشه و همخونی داشته باشه. خب گزینه بعدی بلاک رو دارم. من بلوک هم باید اینجا مشخص بکنم که قرار ماشین کاری بشه. گفتم هر چی که من بلوک دارم ماشین کاری میشه توی استراتژی های خشنکاری. من همین بلوکی که فیت گرفتم رو میخوام خشنکاری بگیرم، دست بهش نمیزنم. قسمت بعد ابزار رو باید مشخص بکنم. یک ابزار اند میل قطر 24 من تعریف کردم اینجا. خب ابزاری که انتخاب میکنید متناسب با قطعتون و ابعاد قطعتون باید باشه، متناسب باشه با این گردی ها، با گوشه ها.
به طور مثال الان من این گزینه رو بزنم، میخوام ببینم ار این گوشه چنده. ببینید ار اینجا 6 هستش. ار ما وقتی 6 بزرگترین ابزاری که میتونیم استفاده کنیم برای فینیش کردن این دیواره ها 12 هستش. خب ابزار 12 وقتی بیاد اینجا حرکت بکنه نصفش خب میشه 6. این ار 6 رو برای من در میاره. بزرگترین ابزاری که میتونم استفاده بکنم 12. 10 میتونم استفاده بکنم، 8 میتونم استفاده کنم برای فینیش. به طور مثال الان ار اینجا 6 هست، گفتم ابزار 12 بزرگترین ابزاریه که میتونیم استفاده کنیم براش. اگر من فرز 20 بیام اینجا فینیش بکنم این دیواره رو، ارش 10 هستش. خب طبیعتا من اینجا ار 6 میخوام ولی ار 10 به من میده، بزرگتر به من میده. یه مقداری از این گوشه رو برای من در نمیاره و گوشت اضافه میذاره بمونه و این زاویه کامل در نمیاد. اگر قرار باشه چیزی داخلش بشینه به مشکل میخوریم. پس این ارها رو حتما قبلش اندازه میزنیم ما که ببینید ارمون چند هست، که برای فینیشمون دقت کنید، برای خشن کاری نه، برای فینیشمون ابزار متناسب با این ارها و گوشه ها انتخاب میکنیم که ارمون کامل در بیاد. حالا من چرا فقط برای فینیش میگم 12 یا پایین در انتخاب کنیم، برای خشن کاری نه؟ چون این الان قطعه من قطعه نسبتا بزرگیه. اگر من ابزار 12 که ابزار کوچیکی هست برای این قطعه انتخاب بکنم، زمان ماشینکاری من خیلی میره بالا. ابزار بزرگ تا جایی که میتونم انتخاب میکنم که زمان ماشینکاریم رو بیارم پایین و بعد که در واقع کلوفکاری و خشنکاری انجام شد برای فینیش ابزار 12 میبندم و این دیواره ها رو میزنم، این کف رو میزنم. پس هدف اصلی من این از ابزار بزرگ انتخاب کردن این هستش که زمان ماشینکاریم رو بیارم پایین تر. و خب میبینید که الان ابزار 12 برای فینیش من میخوام استفاده کنم بعداً، ولی الان برای خشنکاری همونطور که میبینید ابزار 24 انتخاب کردم که زمان ماشینکاری بیاد پایین. و خب اسمش رو اینجا میتونید انتخاب بکنید، تعداد پره های فرزتون رو اینجا میتونید انتخاب بکنید که چند پر هستش. خیلی اهمیت نداره که وارد بشه یا نه، ولی بذارید بهتره. اگر 4 پر هست عدد 4 رو وارد کنید که بدونید چی بستید در واقع روی دستگاه. خب قسمت بعدی که ما باش کار داریم لیمیت هستش. لیمیت اینجا خب من یه محدوده میتونم براش تعیین بکنم که یه محدوده بکشم بگم داخلش حرکت کنه یا داخل این محدوده حرکت نکنه، بیرون محدوده حرکت بکنه، بسته به نیاز اون هست. اینجا نیاز نداریم، من بعدا توی ویدیوهای بعدی توضیح میدم این گزینه رو. اینجا نیاز نداریم. این گزینه ببینید اگر روی این در واقع گزینه باشه، ابزار من وقتی حرکت میکنه من کنترل تی رو که بزنم پیشنمایش ابزارمو نشون میده. روی این گزینه اگر باشه ابزار من نهایتا تا لبه بلوک میره، مرکز ابزار من تا لبه بلوک میره و بیرون نمیره. بهش این اجازه رو ندادم که بیرون بره، ولی اگر روی این گزینه بذارمش این اجازه رو بهش دادم که کامل از بلوک خارج بشه. من توی این در واقع قطعه نمیخوام که بیرون بره کامل از قطعه، میذارم روی این گزینه. میخوام نهایتا ابزار من تا اینجا حرکت بکنه، مرکز ابزارم تا این لبه حرکت بکنه، پس میذارم روی این گزینه. پایین زد لیمیت رو داریم، مقدار ماکسیموم و مینیموم میتونیم براش در نظر بگیریم. این ماکسیموم بالاترین، ببین اسمش روش هستش زد لیمیت، بیشترین ارتفاعی که در راستای زد میخوام برنامه گرفته بشه و اون مسیرهای ابزار تشکیل بشه رو اینجا میتونم مشخص بکنم. به طور مثال اگر اینجا من عدد 20 رو وارد بکنم، بالاترین حدی، بالاترین ارتفاعی که در راستای زد برنامه گرفته میشه و ابزار حرکت میکنه 20 میل هستش. نسبت به ولف پلنم 20 میل بالای نقطه صفر زدم و بالاتر از این ابزار حرکت نمیکنه و برنامه تشکیل نمیشه. مقدار مینیمم هم اگر بهش بدم، پایین ترین حدی که در راستای زد برنامه گرفته میشه و ابزار حرکت میکنه اینجا میتونم مشخص بکنم. اگر اینجا به طور مثال عدد 2 رو وارد بکنم، از 2 پایین تر نمیره، بهش این اجازه رو ندادم که از 2 پایین تر بره و در واقع مینیمم مسیر ابزارهای ما در راستای زد به طور مثال اگر 2 وارد کنم میشه 2، از 2 پایین تر نمیره. کاربردش رو جایی که ضروری هستش رو بعدا جدا بهتون توضیح میدم. اینجا الان باش کاری ندارم، میخوام تا این سطح رو برام بزنه.
میام اینجا تنظیمات خود استراتژی. یک گزینه رستر داریم ما. رستر حرکت های خطی هستش، یعنی حرکت ابزار ما به صورت خطی صاف حرکت میکنه در راستای محور X. محور X من الان در این راستا هستش، من روی رستر بذارم در این راستا خطی حرکت میکنه و ابزار و بلوک خام من رو میتراشه. با توجه به فرم های قطعه، چون در واقع یه سری پستی بلندی ها و زاویه های مختلف داره، حرکت های خطی اینجا اذیت کننده میشه. من میام میذارم روی این گزینه آفست آل. آفست آل به چه شکل حرکت میکنه؟ میاد مدل من، بلوک من و تماما قطعه من رو در نظر میگیره و به شکل قطعه حرکت میکنه. به طور مثال اینجا اگر من یه پاکت دارم دقیقاً مثل این حرکت میکنه و جابجا میشه و برمی‌داره. خب طبیعتا این حرکت تمیزتر و طبیعتا زمان من رو هم میتونه کمتر بکنه. پس چون فرم های مختلفی داره قطعه من، میذارم روی آفست، یعنی به شکل قطعه و به شکل مدل، به شکل فرم های قطعه ابزار من حرکت میکنه. اینجا دقیقاً به این شکل حرکت میکنه، به شکل این پاکت، یا اینجا دقیقاً به همین شکل. پس این اینجا بیشتر به درد من میخوره، میذارم روی آفست ها. کات دایرکشن جهت ماشین کاری هستش. پروفایل برای دور قطعه هست. اریا برای ناحیه های وسط قطعه. سه تا گزینه داره: کلایم، کانونشنال و انی. کلایم فرستکاری موافق هستش، کانونشنال فرستکاری مخالف هستش. انی هم اگر بذارم دارم بهش میگم که هم موافق حرکت بکن هم مخالف، و انی میذاریم برای زمانهایی که کیفیت سطح برای ما مهم نیستش و فقط میخوایم خشنکاری بکنیم. زمان ماشین کاری فقط برای ما توی خشنکاری به اون صورت مهمه که بیاد پایین، پس میذاریم روی انی. حالا فرستکاری مخالف و موافق چی هست رو جدای ویدیو میگم، چون بحثش مفصل هست بهتون توضیح میدم. فقط این رو بدونید که کلایم موافق هست، کامشون فرستکاری مخالف هستش. اینی هم این مجوز رو بهش میدم که به هر دو شکل حرکت بکنه، هم موافق حرکت بکنه هم مخالف، که زمان ماشین کاری من بیاد پایین. فرستکاری موافق و مخالف بود توی ویدیو جدا بهتون توضیح میدم. خب میام پایین. تولرانس اینجا مشخص میکنم. خب دقت ماشین کاری من هستش. این مقدار هر چقدر که پایین تر باشه حرکت ابزار من تمیزتر هستش. خب من توی خشنکاری به اون صورت نیاز ندارم که حرکتام تمیز بشه، چون فینیش نمیکنم. در واقع کیفیت سطح توی خشنکاری برای من به اون صورت الان مهم نیست، چون قراره بعداً فینیش بکنم اینقدر. پس میذارم روی 1/10 بمونه. برای فینیش معمولا میذاریم روی 2 صدم 3 صدم. خب تیکنس مقدار باری هستش که من میذارم بمونه از دیواره و از کف که بخوام بعدا فینیش بکنم. ببینید ما اینجا وقتی مثلا 10 میل از این دیواره بار مونده، ما کل 10 میل رو یه جا برداریم، طبیعتا کیفیت سطح خیلی خوبی به ما نمیده. وقتی کلش رو یه جا برداریم و با تیکنس 0 بزنیم، هیچ جایی براش نذاریم بمونه، چون ابزار وقتی داره 10 میل بار برداری میکنه ارتعاشش طبیعتا بیشتره، فشار روش بیشتره، کیفیت خوبی به من به اون صورت نمیده. ما معمولا خشنکاری که میگیریم یه مقدار باری هم از دیواره هم از کف میذاریم بمونه به مقدار 3 دهم 4 دهم 5 دهم، و این 5 دهم رو بعداً فینیش میکنیم که کیفیت سطح خوبی بمونه. طبیعتا وقتی به جای اینکه یه جا 10 میل برداره 5 دهم میلیمتر برداره، فشار روی ابزار کمتره، ارتعاشش کمتره و کیفیت سطح خیلی بهتری در واقع پرداخت و صیقلی به من میده طبیعتا. پس خشنکاری که میگیریم باز هم این یه موارد خاصی داره که ما کیفیت سطح برای مهم نیست و یه جا با تیکنس 0 ماشین کاری میکنیم. اینجا به فرض مثال ما کیفیت سطح میخوایم هم از دیواره هم از کف، من 5 دهم رو هم از دیواره هم از کف براش گذاشتم بمونه. این برای دیواره هست، این برای کف هستش که از ظاهرش هم مشخصه. پایین استپ اوور هست. استپ اوور جابجایی ارزی هستش. باید حدوداً نصف ابزار باشه، نصف قطر ابزار باشه، یه مقدار بالاتر. ابزار من 20، ببینید من اینجا کنترل تی رو میزنم، اینجا ابزار من اگه حرکت میکنه در این راستا جابجا میشه و دوباره حرکت بعدی رو انجام میده و مجدد جابجا میشه، مسیر بعدی میره، این میشه استپ اوور من. این جابجایی ارزی میشه استپ اوور من. برای اینکه بینش بار نمونه ما باید نصف قطر ابزار یه مقدار بیشتر این عدد رو قرار بدیم. الان ابزار من 24، نصفش میشه 12، یه مقدار بیشتر
من اینجا جابجایی 18 رو براش میذارم. کمتر باید باشه که باری بین در واقع ابزار نمونه. بار بمونه خب طبیعتا اون تیکه ماشین کاری نمیشه و در واقع قطعه ما ناقص در میاد. باید کامل ماشین کاری بشه. نصف ابزار عضو ابزار یه مقدار بیشتر. پایین استپ داون رو دارم. استپ داون جابجایی در راستای زد هستش و باری هستش که توی هر مرحله ماشین کاری میشه و برداشته میشه. این رو من میذارم روی 1 میلیمتر. خب 1 میلیمتر به چه معنی هست؟ یعنی تو هر مرحله 1 میلیمتر باربرداری انجام میشه. 1 میلیمتر بره پایین این تیکه رو ماشین کاری بکنه. مجددا 1 میلیمتر بره پایین تر دوباره بیاد ماشین کاری انجام میشه. مقدار باری هست که تو هر مرحله برداشته میشه. 1 میلیمتر من اینجا براش گذاشتم. این باز بستگی به متریالتون، به جنستون داره و به ابزارتون. حالت خاصش رو بعدا بهتون توضیح میدم. به طور مثال اگر قطعتون آلومینیوم هستش خب نرم هستش 5 دهم 6 دهم یا 1 میل هم میتونه باربرداری انجام بده، ولی طبیعتا برای آلومینیوم روی 5 دهم 6 دهم یا کمتر 4 دهم بذارین به ابزارتون فشار کمتر میاد و باربرداری بهتر و راحت تر هست. یا به طور مثال اگر یه جنس سخت بستین روی میزتون یا روی گیره به طور مثال VCN یا آهن فولادهای آلیاژی که جنس سخت دارن اگر بستین نهایتا 1 دهم 15 صدم میتونید این استپ داون رو وارد کنید. بیشتر اگر باشه به ابزارتون فشار میاد، به دستگاهتون فشار میاد و لبه‌های ابزار میپره و لب‌پر میشه، به اصطلاح کند میشه. من اینجا عدد 1 رو وارد میکنم که برنامه من سریعتر گرفته بشه. خب این قسمت خب گزینه اول maintain cut direction. اینجا میگه که جهت ماشین کاری میخوای ثابت باشه یا نه. خب من روی اینی گذاشتم، گفتم هم مخالف بره هم موافق، پس این رو نیاز ندارم، غیر فعالش میکنم. قسمت های دیگه که باهاش کار دارم میام اینجا. خب دایرکشن اینجا 3 تا گزینه دارم: outside in, inside out و auto. من اگر روی outside in بذارم این اجازه رو بهش دادم که ابزار من بیرون قطعه بار بگیره، یعنی اون 1 میلیمتری که گذاشتم رو بیرون جابجا بشه و بعد حرکت بکنه. مزیتش چی هستش؟ ببینید وقتی داخل قطعه من روی ماده خام من ابزار 1 میلیمتر داخل نفوذ بکنه و حرکت کنه فشار بهش میاد و لبه‌هاش شکستنش احتمال زیاده، تکون خوردن قطعه یه وقتایی احتمال داره. وقتی بیرون قطعتون فضا دارید و خالی هست بذارید روی این گزینه که بیرون قطعه وارد بشه و بعد حرکت بکنه، داخل قطعه نشینه تو کار. لبه‌های ابزار ممکنه کند بشه یا بشکنه یا قطعه تکون بخوره، سر و صدای ابزار زیاد بشه. وقتی بیرون فضا دارین بذارین روی این گزینه بیرون بشینه و وارد قطعه بشه. خب قسمت های بعدی اونجایی که ما نیاز داریم بعد میریم اینجا. قسمت های مهمش من بهتون توضیح میدم، اینا رو بعدا جدا ویدیوشو میگیرم. اینجا ما یه گزینه داریم استرایت و اسموس. اسموس اگر باشه ابزار وقتی حرکت میکنه گوشه ها وقتی بلافاصله جابجا میشه، گوشه های ما تیز هستش، گوشه های مسیر ابزار تیز هست. روی اسموس اگر بذارم این گوشه ها رو برای من گرد میکنه، گوشه ها رو برای من گرد میکنه که ابزار به یک باره جابجا نشه و به یک گردی جابجا بشه و فشار خب کمتر به ابزار من میاد. ولی در واقع روی این گزینه اگر باشه گردی ابزار، حرکت های در واقع غیر ضروری ابزار زیاد میشه. ما برای خشنکاری به اون صورت برامون فرق نمیکنه که حرکت های گوشه ابزار گرد باشه، میخوایم سریع ماشین کاری رو انجام بدیم، زمانمون میخوایم کمتر باشه، میذاریم روی این گزینه. استرایت یعنی صاف جابجا میشه و این گردی های ابزار رو، گردی های مسیر ابزار رو نداره. وقتی صاف جابجا میشه طبیعتا زمان ماشین کاری ما یه مقدار پایین تر میاد. روی استرایت میذاریم باشه که صاف جابجا بشه ابزار و گوشه های ابزارمون، گوشه های مسیر ابزارمون گرد نباشه، خب زمان ما طبیعتا پایین تر میاد. خب بعد میام این گزینه باش کار دارم. اینجا من ارتفاع ایمن رو براش مشخص میکنم که توی اون ارتفاع جابجایی سریع داشته باشه. وقتی میخواد عرض به خدمتتون جابجا بشه
بیاد ابزار از اینجا به طور مثال از اینجا شروع بکنه باربرداری انجام بده یا از اینجا. میگم که میخوای جابجا بشی بیا به ارتفاع ایمن که برخورد با جایی نداشته باشی، تو ارتفاع ایمن جابجا بشی که به مدل با قطعه به جایی برخورد نداشته باشی. اینجا این رو مشخص میکنم براش. من اینجا خب یه 5 دارم، این 5 برای فاصله نفوذ هستش. میخوام بگم از 5 میلیمتری قطعه در واقع میتونه نفوذ بکنه به داخل قطعه، از 5 میلیمتر بالاتر. بالایی رپید کلیرنس ارتفاعی که من بهش این اجازه رو میدم که با حرکت سریع در واقع با سرعت زیاد جابجا بشه و حرکت سریع داشته باشه. ارتفاع ایمن رو بهش میگم 10 میلیمتر بالای قطعه من سطح امنی هستش. قطعه من اونجا فرمی نداره، مدلی نداره، چیزی نبستم روش، میتونی 10 میلیمتر بالاتر با ارتفاع با سرعت بالا حرکت بکنی. من کلکولیت رو بزنم خودش این 5 و 10 رو حساب میکنه. اگر نیاز داشتم ارتفاع رو بالاتر ببرم اینجا عددم رو بیشتر میکنم. به طور مثال اگر قطعه روی میز بسته شده روش یه روبند بستیم، اینو مثلا روی 100 بذارین، 100 میلیمتر بالاتر از مدلتون رو ارتفاع ایمن در نظر میگیرید. کلکولیت رو اگر بزنم اینجا ببینید ارتفاع سریع من، ارتفاع ایمن من شد 100. بخواد جابجایی سریع داشته باشه میاد به این ارتفاع 100 میلیمتر بالاتر از قطعه و بعد جابجا میشه. خب اینجا من فرضاً روی گیره بستم قطعم رو، بالاش امن چیزی نیست، من همون 10 رو میذارم بمونه. پس 10 میلیمتر بالاتر از مدل من سطح ایمن من هستش، ارتفاع ایمن من اینجا مشخص شده و توی این ارتفاع میتونه با سرعت بالا جابجا بشه. خب میام پایین‌تر قسمت هایی که برام مهمه. خب اینجا فعلا کاری ندارم. اینجا ورود ابزارم رو مشخص میکنم که به چه صورت باشه. اینا رو بعدا جدا بهتون توضیح میدم، مفصل هستش. اینجا میخوام خیلی ساده بشینه و وارد بشه، حالت پیش‌فرضش میذارم بمونه روی نان. خروج ابزارم روی همین میذارم باشه، کارش تموم شد صاف بلند شه و مسیر بعدی شروع بکنه، روی پیش‌فرضش باشه. و ورودش هم که خب روی نان گذاشتم خیلی ساده میشینه و وارد میشه. اوتساید این گذاشتم، این گزینه‌ام رو طبیعتا بیرون میشینه و وارد میشه. خب لینک اینجا مشخص میکنم که ابزار من به چه شکل، مسیرهای ابزار من به چه شکل هم وصل میشه و ابزار برای وصل شدن به مسیر بعدی چه حرکتی داشته باشه. اینجا روی این تیک رو من فعال بکنم، بذارم روی دیستنس، اینجا یک عددی دارم، به طور مثال اینجا 10 هستش. اینجا من مشخص میکنم که حرکت ابزار من، جابجایی ابزار من اگر از 10 میلیمتر کمتر باشه، اگر از 10 میلیمتر کمتر بود بالا رو بخون، اگر از 10 میلیمتر جابجایی ابزار بیشتر بود بیا این پایینیه رو بخون. من برای این بالایی وقتی کمتر از 10 میلی داره جابجا میشه خب طبیعتا سیفتر هست، من اینو میذارم روی استپدان. استپدان یعنی در واقع برای جابجایی کمتر از 10 میلیمتر به اندازه استپدان من که 1 میلی وارد کردم به همون مقدار جابجا بشو و بعد مسیر بعدی رو ماشین کاری کن. اگر بیشتر از 10 میلیمتر خواستی جابجا بشی خب طبیعتا حرکت بلندتری هستش، ممکنه خطراتی داشته باشه، میذارم روی اسکیم. اسکیم چی هست؟ اسکیم یعنی که برای حرکت های بلند بیاد به ارتفاع ایمن من، بیاد به ارتفاع ایمن من و بعد حرکت بکنه. ارتفاع ایمن من 10 بود دیگه، ارتفاع ایمن من اینجا 10 وارد کردم. اسکیم اگر باشه ابزار 10 میلیمتر بالاتر از قطعه و بعد حرکت میکنه، میذارم روی اسکیم که در واقع سیفتر باشه این حرکت جابجایی ابزار من. خب جابجایی کمتر از 10 هم که خب چون ایمن هست و مشکلی به اون صورت نداره میذارم روی استپدان که به اندازه همون 1 میلی که وارد کردم بشینه توی قطعه و وارد بشه. خب میام پایین، نقطه شروع هم رو اینجا مشخص میکنم. اینجا همین گزینه خوب هست، اگر بذارمش بلاک سنتر سیو کارش تموم شد، در واقع از اینجا شروع میکنه. این رو من میذارم روی این گزینه باشه، فرست پوینت، یعنی اولین نقطه‌ای که میخواد ماشین کاری بکنه
از ارتفاع ایمنش از همون جا بشینه و شروع بکنه. end point نقطه پایان هستش، همین گزینه خوب هست بمونه last point. آخرین نقطه‌ای که کارش تموم شد همونجا بره به ارتفاع ایمن last point save. میام پایین فید و اسپید رو دارم که مهم هستش برام. این بستگی به ابزارم داره و مدلم، به متریالم، جنسش و اینا. اگر آلومینیوم هست به طور مثال اسپیندل ابزارم با توجه به قطر ابزار من که اینجا 24 هستش این رو میتونم بذارم روی 3000، کمتر هم میتونه باشه. خب این اسپیندل هم میذارم روی 3000. پیشروی ابزارم هست، فیلد بعدی، سرعت ابزارم، فیلد ابزارم هست، اینم میذارم روی 3000. خب ما پای دستگاه بسته به نیازمون کم و زیاد میکنیم فیلد رو. بعدی سرعت نفوذش به داخل قطعه هستش که خب اینو خودش یه مقدار کمی با توجه به فیلدی که شما قرار دادید انتخاب میکنه. من 3000 گذاشتم، 300 رو انتخاب کرده که خب عدد مناسبی هستش. فیلد بعدی اسکیم فید ریت، فید حرکت سریع ما هست، همون 10 میلیمتر که گفتم ارتفاع ایمن ما هست، با سرعت بالا حرکت میکنه، سرعتش رو اینجا مشخص میکنیم. 3000 سرعت بالایی هستش، خب خوبه براش و کار ما تموم میشه. در آخر کلکولیت رو میزنیم که برنامه ما محاسبه بشه. اسپیندلتون رو با توجه به ابزارتون گفتم و متریالتون باید انتخاب بکنیم. ابزار ما طبیعتا هرچی قطرش بیشتر میشه اسپیندلمون رو باید کمتر بکنیم، هرچقدر جنس ما سخت‌تر میشه اسپیندلمون رو باید کمتر بکنیم، فیدمون رو طبیعتا باید کمتر بکنیم وقتی جنس ما سخت میشه. اینا تجربی هستش که توی کار در الان به این شکل ماشین کاری من انجام شده. خب ورود ابزار همونطور که میبینید از اینجا هستش، میاد اینجا میشینه و باربرداری انجام میشه. ببینید تمام ورودها از بیرون هستش، از اینجا وارد میشه، از اینجا وارد میشه، از اینجا وارد میشه، از اینجا و از اینجا و از این قسمت. این به خاطر اون گزینه اوتساید این هست که من فعالش کردم، گفتم از بیرون وارد میشه، اینجا از بیرون میشینه و وارد میشه. 1 میلیمتر رو بیرون مدل بار میگیره و وارد میشه که لبه های ابزار من نپره، کند نشه و لپر نشه. این قسمت های سبز خب حرکت ابزار من هست، این حرکت های سبز حرکت ابزار من رو نشون میده. به هر کدوم اینا میگن یک سگمنت، حرکت من رو ابزار من رو انجام میده. این وصل شدن ابزارم رو نشون میده به مسیر بعدی. این همون استپ اوور هستش که بهتون توضیح دادم، استپ اوور 18 فکر کنم من گذاشته بودم، 18 همین جابجا میشه و مسیر بعدی حرکت میکنه. این جابجایی ارزی هستش که استپ اوور هست بهتون گفتم. استپ دان من کدوم استپ دان؟ این پاس اول من هست، بار اول من هست، این بار دوم هستش. این فاصله میشه استپ دان من. 1 میلیمتر رفته پایین و مسیر بعدی رو اومده. 1 میلیمتر رفته پایین در راستای زد و مسیر بعدی رو ماشین کاری کرده. این فاصله میشه استپ دان من. و این حرکت‌های خطای صورتی حرکت اسکیم من هست که با سرعت بالاتر حرکت کرده. ببینید این طول بلندی که داره همون سکند چویس انتخاب دوم من برای جابجایی بیشتر از 10 میلیمتر بوده. من گذاشتم روی اسکیم 10 میلیمتر بالاتر از قطعه رفته، 10 میلیمتر بالاتر از قطعه رفته و بعد حرکت کرده که ارتفاع ایمنی داشته باشه و برخوردی به جایی نداشته باشه. و خب نکته بعدی که میخوام توی یه ویدیو دیگه توضیح بدم که زمان این ویدیو دیگه طولانی شده، خسته کننده نشه براتون. ببینید اینجا رو ببینید، این حرکت ابزار تا اینجا اومده، یه شیاری ما داریم اینجا، ابزار ما ببینید تا اینجا اومده و برگشته، داخل نیومده. چرا؟ چون نتونسته بیاد داخل. ابزار ما بزرگتر هستش از این شیار، طبیعتا وقتی وارد بشه این شیار ما خراب میشه و اندازش بزرگتر در میاد. ابزار جاهایی که نتونه بره رو وارد نمیشه. ببینید اینجا نتونسته وارد بشه چون بزرگ هستش برای این شیار و وارد نشد. من برای این قسمت باید جدا برنامه بگیرم با ابزار کوچیکتر که بتونه وارد بشه و این شیار رو برای من در بیاره. الان چون ابزار من بزرگتر هستش از این شیار، خودش وارد این شیار نمیشه. برای همین هستش که این تیکه و این شیار برنامه گرفته نشده و این مسیرهای سبز رو شما توی این دوتا قسمت نمیبینید. پس این دوتا قسمت رو من باید جدا با ابزار کوچیکتر که بتونه واردش بشه باید برنامه بگیرم و ماشینکاری بکنم.
خب برای این ویدیو کافی هستش. من توی ویدیوهای بعدی نکته های در واقع بیشتری میگم خدمتتون. ماشینکاری باقی مونده خشنکاری رو هم توی ویدیوهای بعدی بهتون توضیح میدم. مرسی که با ما همراه بودین. شب و روزتون خوش.